سیستم‌های تهویه مطبوع امروزی اساساً از همان اصول 100 سال اخیر پیروی می‌کنن. در واقع با ادامه دادن این مسیر به سمت آینده‌ای میریم که در اون سیستم‌های تهویه مطبوع یکی از بزرگترین منابع انتشار گازهای گلخانه‌ای هستند. سیستم‌های تهویه مطبوع به ویژه سیستم‌های خنک کننده به بخشی اجتناب ناپذیر از شهرهای ما تبدیل شدند. سیستم‌های خنک کننده همچنین به انرژی خیلی زیادی نیاز دارند. آمریکا برای سیستم سرمایه‌اش بیشتر از کل آفریقا برق مصرف می‌کنه. راهکارهای کاهش مصرف برق و کاهش گازهای گلخانه‌ای چیست؟ با بهینه‌سازی عایق ساختمان‌ها و کانال‌های تهویه مطبوع ورود گرما به حداقل میرسه و از خروج هوای خنک جلوگیری می‌شود. کانال‌های از پیش عایق آی‌پی داکت یکی از اصلی‌ترین و بهترین گزینه‌ها برای صرفه‌جویی در مصرف انرژی تا 20% و در نتیجه کاهش گازهای گلخانه‌ای میباشد.